خوش اومدید به چنل نوالیسم مدرن که درش مبانی عرفان سرخپوستی کاستاندا رو به زبان ریاضی و مدرن آنالیز می‌کنیم. خب دوستان، تو این ویدیو قصد داریم یه سری پرسش و پاسخ‌هایی در رابطه با انضباط مسیر جنگجو مطرح کنیم خدمتتون تا مقدمات لازم برای پرداختن به مقوله خرد ستمگر فراهم بشه و با ابعاد موضوع انضباط آشنایی بهتری پیدا کنید. باید بدونید خرد ستمگر چیه، یه دید واضحی نسبت بهش داشته باشید. هدف اینه که شما مثلا یه سری مسائل واسهتون واضح بشه، بدونید تو چه جهانی هستید، دقت اول از چه عناصری تشکیل شده. اول به اون وضوحه برسید، بعد تازه میرسیم به حرف دونخوان. به چنان وضوحی نیاز داریم که چی در مسیر هوش باشیم دیگه. مثلثی که خدمتتون عرض کردم، انضباط، اراده، روح، مثلث انرژی هستش که ما رو در مسیر هوش قرار میده و حفظ میکنه و سزلش رو باید به موازات هم پیش ببریم. تونال جنگجو و بیننده با هم فرق دارد. سوال خوبیه. یک بیننده دارای تونال جنگجوست بچه‌ها. اوکی؟ یک بیننده انرژی تونال جنگجو داره. برای بینندگان یا نابالها هم ممکنه این سوال برقرار باشه دیگه. اینها تونال جنگجو دارن. یعنی از نظر تونالا یه نکته‌ای هم یادم اومد که بگن یک بیننده خیلی راحت بر حسب ساختار انرژی میتونه تونال‌ها رو تشخیص بده، ولی ماها تمرین می‌خوایم. باز نگید تمرین ندادی یا همین خودش یه تمرینه. این دفعه میخواید برید به طبیعت گردش بکنید، توی پیاده رو، پارکی، جایی چیزی میخواید در دسترس قرار بگیرید، روز تونال روز در دسترس قرار گرفتنه. فرق داره با استراتژی‌های کلی دست نیافتنی بودن. برید قدم بزنید، ولی کاملا افکارتون رو باید خاموش بکنید و فقط به چهره ها نگاه بکنید. مواردی هم بوده که در همون تلاش‌های اولیه بچه‌ها تونستن حتی ذهن هم بخونن که مثلا اینی که الان داره سیگار میکشی به چی داره فکر میکنه. دقت میکنید اینا مرتبه‌ای از دیدن دیگه. این بیننده‌ای که گفتی یادم اومد. بینندگان دیگه تونال عالی دارن. در واقع یک بیننده حتی بیننده رو هم میتونه تشخیص بده. نه تنها تونال رو میتونه بفهمه در چه سطحیه، بلکه میتونه بفهمه آیا شخص بیننده هست یا نه، آیا شخص توانایی دیدن داره یا نه. واسه همین بیننده ها خودشون رو میفهمن، میبینن. خیلی عجیبه. آیا یک تونال داغون به مثلا جنگجو یا برعکس تبدیل میشه؟ ببینید اتفاقاً ساحران کهن بدترین و درب و داغون ترین تونال ها رو به مسیر معرفت میکشوندن. مثلا من بهتون که گفتم مثلا تونال خوب، باز بخوام مثال بزنم، مثلا تونال کودکان، بچه‌ها. ساحران به نقطه‌ای رسیده بودن که کلاً فرزندانشون رو در دقت دوم به دنیا می آوردن. از همون دقت دوم آموزش ساحریشون رو آغاز می‌کردن و جادو رو آموزش می‌دادن. چرا؟ چون بهترین وضعیت تونال دیگه. این تونال با گسترش، با رشد، با بزرگتر شدن ممکنه در یک سری جریان‌های انرژی قرار بگیره از نظر آموزش‌های اجتماعی و غیره و در داغون بشه. اما این بدین معنا نیستش که هیچ راهی برای بازگشت به مسیر آزادی نداره ها. ولی میخوام بگم اگر همون تریپ پیش بره تقریبا از دسترس روح خارج میشه اصطلاحاً. خب میدونید روح فقط به انرژی و اقتدار پاسخ میده دیگه و با این وجود یک جنگجو اگر منضبط باشه که واضح خیر اون تونالش حفظ میشه در حد ایدئال. اما واضحه که یک تونال خوب اگر نتونه از خودش پاسبانی بکنه میتونه به یک تونال خراب تبدیل بشه تحت شرایط. کما که این اتفاق میفته دیگه. گفتیم کودکان تونال‌های خیلی خوبی هستن. این کودک بزرگ میشه، مثلا نهایتا میشه یک لات سر خیابون فرزند. خودشو تخریب کرده. این که مثلا ممکنه کسی روح جنگجو داشته باشه ولی تونال نامناسب. بله، مثال بزنیم. تو گروه کارلوس کاستاندا، پابلیتو، اینا تونال‌های خیلی خوبی نداشتن بچه‌ها. روحیه جنگاوری داشتن. نستور به دیدن می‌رسید. توی شاهکار دونگنارو نستور و پابلیتو به دیدن رسیدن و فکر کن حالا کارلوس کاستاندا داغون‌ترینشون بود که دونخوان میگه نستور دید، پابلیتو کم و بیش دید و توی احمق اصلاً هیچ ندیدی. این نشون میده که اون موقع تونال کارلیتوس داغون بوده دیگه. نهایتا میبینی که کارلوس کاستاندا به چی تبدیل شد؟ به یک نابال، حالا نگیم بی عیب و نقص، نابالی که سرمشق ماست دیگه، ناجی ما جنگجویان مدرنه. میبینید که به چه شکل تغییر کرد. پس میشه
اون توناله رو دیگه خود جنگجو باید در دوره مدرن به خصوص طی یک برنامه انضباطی جمع و جورش کنه. پس هممون در ابتدا تونال مناسب داشتیم 100%. یه کودک ما گفتیم ناواله، اصلا تقریبا تونالی نداره. این تونالش کم کم شکل میگیره، تونالش در بی‌عیب و نقصی شکل میگیره. کودک با آموزش هایی که میگیره هی محدود میشه دیگه. همون بحثی که خدمتتون مطرح کردیم، هی آموزش میبینه، جهت میگیره، هی محدودتر میشی. شما به لحاظی داری محدودتر میشی چون در تونال داری رشد میکنی. این تقدیر ماست و اگر سالک بتونه این رو بپذیره و با آگاهی و شناخت ازش عبور کنه، به نظر من خودش یک بردی محسوب میشه، به جای اینکه بخواد گارد بگیره بذارتش کنار. نه مثلا مسیر معرفتم نمیخوام، مبارزم نمیخوام بکنم، اصلا لج میکنه. احساس دلسردی در مسیر رو چه بکنیم؟ خب این چیزی هستش که کلیه دیگه. مثلا اگر از من بپرسی که آیا تو دلسرد نمیشی، بعید به نظر میرسه. حتی خود بی‌عیب و نقص‌ترین بینندگان هم گاهی اوقات دلسرد میشدن. مگه دونخوان نمیگه ما هم گاه گداری غم بیکرانگی به آغوش میکشه؟ در واقع میگه غم، اندوه یک چیزی هستش که از اعماق کیهان میاد، از شیهه بیکرانگی میاد. گاهی اوقات بی دلیل شما میبینید اصلا دلسردی، دیپرسید، دقت میکنید. حالا یک سری فرایندهایی داره، من هنوز به بیعملی نرسیدم، ولی گاهی اوقات بهتره که اون دلسردی، اون جریان اندوهی که میاد رو پذیرا باشید، باش نجنگید. و به قول میگه چه بسا که بهتر است سالک خون هم گریه بکنن. اصلا گریه کردن که اشکالی نداره، ولی میگه با توجه به اون قضیه هوش مسیر باید اقتدارش رو بازیابی کنه دیگه. و دونخوان خودش توی داستانش هست دیگه، با سیلویو مانوئل میشست و اینها در غم میشستن. یعنی اون غم نوعی بی‌عیب و نقصیه. این اندوه چیزی هستش که از بیکرانگی نشأت میگیره، در صورتی که شادی دقیقاً از درون کالبد انرژی ما میزنه بیرون، در واقع از اراده ما میزنه. ترفندی که دونخوان یاد میده میگه که شما اول غم رو میپذیری، اون موج منفیه رو میپذیری، بعد تبدیلش باید بکنی. چه شکلی؟ با بیعملی این کار رو میکنن که من هنوز بهش نرسیدم. خدمتتون خواهم گفت این دلسردی اگر که تبدیل به عمل بشه، قطعاً وارد کانال انرژی خواری بیگانه میشه. سوال خوبی پرسیدید. این دلسردی آیا ناشی از وجود بیگانه و انرژی خواری نیست؟ یک دلسردی هستش که گاهی اوقات شما نمیدونید از کجا اومده فقط شما رو جلا بده. چند قطره اشک مثلا فرض کن اومده بر چهرت جاری کنه. اون اتفاقاً پالوده سازی توسط روح بچه‌ها. اما وقتی که تبدیل به عمل میشه، عمل چی گفتیم؟ میشه تکرار، میشه گفتگوی درونی، همش پلاتین بچسبونی، یعنی متمرکز بشی رو اون قضیه. این دیگه میشه انرژی خواری. چرا؟ اتفاقا دقیقا میشه انرژی خواری. بعد میبینی که ای وای دوباره من تسلط ذهنیم رو از دست دادم، که سری راهکارهایی رو میطلبه که با بیعملی شما فرمان خودت رو جایگزین فرمان بیگانه کنی که حالا بهش خواهم پرداخت. آخه میدونید احساس بلا تکلیفی که شاید مناسب نباشی برای این مسیر بعد برگشت. ببینید این چیزی هستش که آروم آروم باید شکل بگیره. شما استثنا نیستید. مگه کارلوس امجو الهی به امید تو همون اولش سالک شد مگه؟ برید کتاب‌ها رو بخونید، به خصوص کتاب‌های اولیه. یادم میاد نمیدونم توی کتاب حقیقتی دیگر بوده یا جای دیگه، یک بار که کارلوس میره 2 سال پشت سرش هم نگاه نمیکنه، بعد از 2 سال برمیگرده دونخوان رو سر جایش میبینه میگه از این طرفا و یه یادی از فقرا مثلا کردی و اینا. ماها استثنا نیستیم. این که بفهمم مناسب مسیرم یا نه، شما باید به دلت رجوع بکنی، ببینی که چقدر دلت برای آزادی تنگ میشه. همین که آدم از دل خودش خبر داشته باشه. ما قصه نگفتیم جلسات اول، گفتیم شما باید قبل از هر چیز از دل خودت خبر داشته باشی. اصلا چه فازی؟ آقا من نمیتونم غرق تجملات و ظواهر دنیا بشم. بعضیا اصلا استعداد صوفی دارن بچه‌ها. اینا خیلی تونال‌های خوبی ان اتفاقا. و این چیزی که در بستر زمان شکل میگیره و بر شما روشن میشه. اینطور نیستش که بگم الان دیگه از این خط رد شدم، این خط سلوکه دیگه، من سالکم. نه، اصلا همین فرمان من سالک هستم یک جمله اقتدار بچه‌ها. این من جنگجو هستم خودش قدرت میده به شما دیگه. این مرزی نداره، در بستر زمان مشخص میکنه و انضباط میطلبه دیگه. شما باید محک بزنی، در چارچوب انضباط خودت رو محک بزنی.
که آقا جان من اولا پتانسیل هام رو کشف کنم، بعد توانایی هام رو محک بزنم، از جمله تنسگریتی، بعد دقیقه تنسگریتی تمرین کردن، از جمله رویابینی، کمین شکار و الی آخر. انسان ها اصلا بعضیا نمیدونن توی گفتگوی درونی هستن، بعضی اصلا کرکرهشون پایینه. ما خیلی الان هنر کردیم که ما میدونیم که صبح تا شب در دقت اول درگیر گفتگوی درونی هستیم. اون گفتگوی درونی انرژی خاره که شما رو میکشونه بلاک میکنه توی بنبستی و شما مثلا 1 ساعت اخیرت رو رجوع میکنی، میبینی من دقیقاً به 4 تا چیز توی این 1 ساعت بیشتر فکر نکردم. حالا مثلا اون 4 تا چیز چیه؟ یکی این که مثلا چرا فامیلم پشت سر من به اون بد گفت، چرا اون مثلا اون یکی جوابش رو فلان طور داد و چرا من اینطوری برخورد کردم و چهارمی هم حالا یکی. دقیقاً تو همین 4 تا داره میگذره مخت. این میشه گفتگوی درونی که دقیقاً داره انرژی خاری میکنه. آره ما خواهیم گفت چه باید کرد بمانم. گفتگوی درونی از یک الگوی تکراری پیروی میکنه. کلا ما میدونید دیگه هر گفتگوی درونی حمله یک پروازگره. کلا صبح تا شب اصلا درگیری. ولی مهم اینه که شما این گفتگوی درونی رو مینیمایز کنید دیگه. اگر از یک خورده خودکامه راحت بگذریم و از دستش بدیم، چقدر احتمال داره بتونیم خودخواسته یکی دیگه پیدا کنیم. این سوال احتمالش رو باید برداریم، چون وقتی خودخواسته باشه دیگه احتمال معنی نداره. یعنی چی؟ یعنی مثلا من خودم یک زمانی رفتم در یک رستورانی کار کردم، یه مدت مثلا 1 سال. اون 1 سال خودم رو در دسترس یک خرده ستمگر قرار دادم. پولم در می آوردم و عرضم به خدمتت این چیزی بوده که ارادی بوده، خودخواسته بوده. پس تونستم و رفتم. یا مثلا مثال دیگه بزنم. خود کارلوس کاستاندا پس از دیپارچر گروه دون خوان، توصیه بانو تولتک اینه که با بی‌عیب و نقصی کماکان ادامه بدن دیگه. میرن یه رستوران بین راهی میزنن و کارلوس کاستاندا توی همون رستورانی که خودش احداث میکنه خودش میشه گاردسون. این خودش نوعی بی‌عیب و نقصیه دیگه. این که روح یک خرده ستمگر در مسیر شما قرار میده دلایلی داره که ظاهرا این فرصت رو میقاپیدن. در واقع انضباط در رویارویی با خرده خودکامه با انضباط در تونال که تفاوت و شباهتی داره. انضباط در تعامل با خرده ستمگر زیر مجموعه انضباط توناله. سوال خوبی پرسیدی. چرا ما اومدیم خرده ستمگر رو تو بحث انضباط قرار دادیم بچه‌ها؟ دلیلش همینه. یعنی اینها زیر مجموعه انضباط کلی سالکم در مسیر مبارز. و حالا بستگی داره که سالک در معرض چند تا خرده ستمگر باشه. یکی ممکنه همسرش خرده ستمگرش باشه، این 24 ساعته مثلا فرض کن ممکنه در دسترسش باشه، این دیگه خیلی سخت‌تره کارش دیگه. یا مثلا نسبت به ماهایی که توی تایم پاره وقتی میرفتم مثلا رستوران 6 تا پاسی از شب مثلا کار میکردی، دهنمون سرویس میشد. دقت میکنی فرق داره، درجه بندی هاشون فرق داره. ولی خب میدونی دیگه زیر مجموعه ای از زندگی تونال من میشه. یک پارتی رو من سر کارم با ارباب رجوع سر و کار دارم، یک تایمی رو در اختیار خودم هستم. هر دو زیر مجموعه تونالن و دقت بکنید که هر دو تا وجه درونی و برونی دارن که در مواجهه با خرده ستمگر باز وجه درونیش در اولویته که حالا بهش میپردازم. یکی از راههایی که انرژی زیادی میخواد اینه که خودت رو بندازی تو تسهات. بله دقیقاً همینطور. مثلا استراتژی مواجهه با خرده ستمگر در واقع همینه دیگه. تو رو با نقص‌هات مواجه میکنه، با ضعف‌هایی که داری. خب بچه‌ها بس تو همینجا کافیه. دیگه آماده هستیم تا تو ویدیوهای بعدی قشنگ مقوله خرده ستمگر رو تشریح بکنیم. ممنون که همراهمون هستید. لایک و ساب و کامنت یادتون نره. در پیوند با روح باشید.